دوستان درود به همگی، خیلی به مسیج داده بودین راجع به بیمه سلامتی تو امریکا پرسیده بودین و تعداد مسیجاتون خیلی زیاد شد. تصمیم گرفتم این ویدیو رو درست کنم و توی این ویدیو کلا بهتون توضیح بدم راجع به بیمه سلامتی توی امریکا. بیمه سلامتی مسئله خیلی مهمی هستش اینجا، به خاطر اینکه هزینه های درمان توی امریکا بسیار گرونه، یعنی سرسام‌آور وحشتناک گرون هستش و داشتن بیمه به نظر من یه چیز ضروری هستش، مخصوصا اگر شما آدمی هستید که از نظر سلامتی نیاز دارین به صورت مرتب به پزشک مراجعه کنین یا یه سری آزمایش‌ها رو در طول سال انجام. شرکت‌های بیمه مختلفی هم هستن توی امریکا که پکیج‌های بیمه مختلفی هم دارن، خدمات مختلف رو بهتون ارائه میدن که شما نسبت به اون نیازی که دارین میتونین پکیج مورد نیازتون رو پیدا کنین، چیزی که براتون بهتر هستش رو پیدا کنین و به تبع قیمتش هم از کمپانی به کمپانی یا از هر پکیج به پکیج دیگه متفاوت است. شما اینجا چند جور میتونید بیمه بگیرید؟ یکیش بیمه دولتی هستش که برای آدمای کم درآمد هستش. مثلا میگن اگر از 0 تا 12000 دلار درآمد شما در سال هستش کلا مجانی هستش بیمه. اگر بین 12 تا 18000 دلار هستش، اینا اعداد فرضی ها، دقیقاً نمیدونم، روی وبسایت دولت میشه اینا رو پیدا کرد. اگه مثلا بین 12000 دلار تا 18000 دلار هستش درآمدتون در سال، مثلا 30 دلار بابت بیمه پرداخت میکنید. اگه بین 18 تا مثلا 25000 دلار هستش 5 دلار پرداخت میکنید. این کلا بیمه دولتی هستش که توی ویدیو نمیخوام راجع به صحبت کنم، کلا یه ویدیو جداگانه لازم داره. نوع دیگه ای که بیمه میتونین بگیرین این هستش که شما اگر برای شرکتی کار میکنین یا دانشگاهی که میرین بهتون بیمه میده، شما میتونین از اون طریق بیمه بگیرین که ارزون ترین نوع بیمه هستش. کمپانی ها چون تعداد کارمنده خیلی زیادی رو بیمه میکنن، قرارداد با شرکت های بیمه دارن و تخفیف خوبی هم ازشون میگیرن و شما اگر کمپانی بهتون بیمه میده، بخشی از اون هزینه بیمه رو شما خودتون باید پرداخت کنید که به صورت اتوماتیک از روی حقوقتون برمیدارن قبل از اینکه اصلا حقوق بهتون بدن. اون هزینه بیمه رو برمیدارن به شرکت بیمه پرداخت میکنن و بقیه هزینه بیمه رو خود کمپانی به شرکت بیمه از طرف شما پرداخت میکنن. نوع دیگه گرفتن بیمه این است که شما به صورت آزاد بیمه بگیرید. دانشجو نیستین، برای کمپانی هم کار نمیکنین، کار خودتون رو دارین. به صورت آزاد میتونید بیمه بگیرید ولی خب خیلی گران در میاد براتون. اوریج هزینه بیمه توی کالیفرنیا دور و بر 500 دلار شروع میشه تا 1000 دلار هم میتونه بره، بستگی به شرایط سلامتیتون، سنتون و اینکه چه پکیج رو انتخاب بکنید. هرچی سنتون بالاتر باشه، هرچی پکیج بهتری انتخاب بکنید که خدمات بهتری بهتون بده، به تبع اون هزینه‌ای که ماهیانه بابت بیمه باید پرداخت کنید گران‌تر هست. دوستان تو این چارت میتونیم ببینیم که هرچی سنتون کمتر باشه، هزینه بیمه که پرداخت می‌کنین کمتر هستش و بیمه پکیج‌های مختلفی دارن، مثلا برنز، نقره‌ای، طلا. و اینکه هرچی پکیجتون بهتر باشه، خدمات بهتری بگیرین، دسترسی به دکترهای بیشتر و بهتری داشته باشین، هزینه‌ای که به صورت ماهیانه باید بابت اون پکیج بیمه‌تون پرداخت کنین گران‌تر خواهد. برای انتخاب بیمه مناسب یه سری اصطلاحات، یه سری نکات هستش که بهتون توضیح میدم الان، کمکتون میکنه که راحت‌تر متوجه بشین کلا بیمه به چه صورت کار میکنه و اینکه بتونین راحت‌تر یه بیمه خوب برای خودتون انتخاب کنین. یه اصطلاحی هستش که بهش میگن پریمیوم. این همون هزینه ماهیانه هستش که شما بابت بیمه‌تون باید به شرکت بیمه پرداخت کنین. حالا گفتم اگر آزاد بیمه رو گرفته باشین بهتون میگن چقدر هستش، خودتون مستقیم پرداخت میکنین. اگر هم که از طرف کمپانیتون بیمه گرفته باشین که به صورت اتوماتیک از روی حقوقتون این پول رو کم میکنه. اصطلاح بعدی بهش میگن دیداکتبل، به این معنی که شما در طول سال یه مبلغ مشخصی رو بعد اول از جیب خودتون پرداخت کنین تا قبل از اینکه شرکت بیمه اصلا وارد عمل بشه و بخواد هزینه‌های درمانی شما رو پرداخت کنه. مثلا بیمه خود من در ماه 125 دلار مثلا تقریبا پرداخت می‌کنم بابتش، دیداکتبل من 500 دلار هستش. یعنی وقتی من شروع می‌کنم خدمات پزشکی رو بگیرم در طول یک سال، 500 دلار اول رو بعد از جیب خودم پرداخت کنم، بعد از اون تازه شرکت بیمه وارد عمل میشه و شروع می‌کنه هزینه‌های درمان من رو پرداخت کنه. دوستان دیداکتبل شما هر چی کمتر باشه، هزینه‌ای که ماهیانه بابت بیمه‌تون باید پرداخت کنین بیشتر هستش. یه مثال بذار براتون بزنم شاید جالب باشه. مثلا شما بیمه‌ای که دارین 1000 دلار دیداکتبلتون در سال هستش و شما آدمی نیستید که زیاد نیاز به مثلا دکتر رفتن داشته باشین، در طول یک سال حالا یکی دو بار مثلا دکتر رفتین، هزینه درمانتون کلا تون یک سال شده مثلا 800 دلار. این به این معنی هستش که شما یک سال هر ماه هزینه بیمه رو پرداخت کردین، 800 دلار هم از جیب خودتون پرداخت کردین، ولی توی اون یک سال بیمه اصلا هیچ هزینه بابت درمان شما پرداخت نکرده، برای اینکه شما اون 1000 دلار دیداکتبلتون رو پر نکردین که بیمه وارد عمل بشه. واسه همین خیلی مهم هستش که اگر شما آدمی هستید از نظر سلامتی نیاز دارین، در طول سال پزشکای زیادی رو ببینین، درمان زیادی لازم دارین، مثلا
یا تستای مختلفی باید انجام بدین، بهتر هستش که بیمه بگیرین که دیداکتبل شما کم باشه، که زودتر بتونین اون دیداکتبل رو پر کنین و بیمه زودتر وارد عمل بشه که بتونه هزینه شما رو پرداخت کنه. بچه اصطلاح بعدی کوینشورنس هستش، یعنی اون درصدی که بیمه بابت هزینه های درمان شما پرداخت میکنه بعد از اینکه شما اون 500 دلار یا 1000 دلار دیداکتبلتون هر چقدر که هستش رو پرداخت کردین از جیب خودتون. برای بیمه من 90-10 هستش، یعنی من اول اون 500 دلار دیداکتبل رو پرداخت میکنم، بعدش بیمه وارد عمل میشه 90% هزینه های من رو پرداخت میکنه و باز هم من باید 10% رو خودم پرداخت کنم. این درصد متفاوت هستش نسبت به پکیجی که میگیرین، نسبت به شرکت بیمه‌ای که باهاش دارین ازش بیمه میگیری، اینا متفاوت هست. میتونه مثلا 80-20 باشه، میتونه 60-40 باشه، بیمه 60 بده شما مثلا 40% بدین، بیمه 80% بده شما 20% بدین، اینا متفاوت هستش. اصطلاح بعدی اعراف پاکت هستش، همون حد اکثر مبلغی هستش که شما باید در طول یک سال از جیبتون پرداخت کنین تا اینکه بیمه شروع کنه 100% هزینه درمان شما رو پرداخت کنه. اعراف پاکت شامل همون اون دیداکتبل اولی یا اون 10%ایی که شما از جیب خودتون میدین میشه. اصطلاح بعدی هم کوپی هستش، یعنی اینکه یه مبلغ مشخصی رو شما برای یه سری از خدمات پزشکی باید پرداخت کنین از جیب خودتون. مثلا مثل آفیس ویزیت، هر وقت که شما یه دکتری رو میبینین یه مبلغ مشخصی رو باید از جیب خودتون پرداخت کنین. حالا بچه همه اینایی که گفتم بذارین با یه مثال راجع به خودم توضیح بدم، بهتر متوجه بشین و ببینین که فرق داشتن بیمه با نداشتن بیمه تو امریکا به چه صورت هستش. من به خاطر یه مشکلی که توی شونم بود باید میرفتم دکتر رو میدیدم و بعدش باید میرفتم MRI میگرفتم. تعداد عکسایی که باید میگرفتن زیاد بود، از قسمت‌های مختلف باید میگرفتن و دیداکتبل من 500 دلار بودش، هزینه ی ویزیت دکتر 300 دلار. خب به تبع من باید اون 300 دلار از جیب خودم اول میدادم که اون 500 دلار دیداکتبل من پر بشه. خب 300 دلارش رو پرداخت کردم، 200 دلارش هنوز مونده. بعد از یه مدت قبض بیمارستان اومد و نوشته بود که 8000 دلار هزینه MRI شده بود تقریبا و یه قسمتش اجاستمنت خورده بود 4000 دلار، یعنی 4000 دلار کم شده بود و اینم هم همون قراردادایی هستش که شرکت بیمه با بیمارستانا داره و خب یه سری تخفیفا میگیره. 8000 دلار هزینه MRI شده بود 4000 دلار. از این 4000 دلار من هنوز باید 200 دلارشو خودم میدادم که اون 500 دلار دیداکتبلمو پر کنم دیگه. از اون 4000 دلار 200 دلار دوباره من دادم، 500 دلارم پر شد، مون 3800 دلار. بعد شرکت بیمه تازه وارد عمل شد، شروع کرد 90-10 هزینه‌های منو پرداخت کردم. یعنی از اون 3800 دلار باقی مونده باز هم من 10%شو پرداخت کردم که میشه 380 دلار و باقی موندهش رو بیمه پرداخت کرد که میشه تقریبا 3400 دلار خورده. حالا شما اگر بیمه نداشته باشین یه همچین اتفاقی مثلا براتون بیفته، تمام این مبلغ رو باید از جیب خودتون پرداخت کنید. 300 دلار هزینه پزشک به اضافه 8000 دلار MRI. ولی خب اگر بیمه داشته باشین یه سری تخفیف شرکت بیمه میگیره و خب به اصطلاح یه مقداری از هزینه درمانتون هم بیمه پرداخت میکنه. میبینی که خیلی تفاوت زیادی هست بین داشتن بیمه و نداشتن بیمه اگر شما نیاز داشته باشین دکتر برین و هزینه درمانتون بالا باشه. حالا دوستان یه سری اطلاعات کلی و مهمم راجع به بیمه‌ای که میگیرین بهتون بدم. یکیش این هستش که شما بیمه‌ای که میگیرین معمولاً باهاش یه چکاپ کامل سالیانه و آزمایش خون و اینجور چیزا باهاش میاد که اون کاملاً رایگان هستش و بابتش هیچ پولی نباید پرداخت بکنید. شما اگه از سر کارتون بیمه میگیرین میتونین با یه هزینه خیلی کمی کل خانوادهتون رو ببرین زیر بیمه خودتون مثل یه چتر و اینجوری با یه هزینه خیلی کم میتونین کل خانوادهتون رو بیمه بکنین. شما بیمه‌ای که میگیرین، این شرکت‌های بیمه با یه سری دکترها و بیمارستانا قرارداد دارن که به این دکترها و بیمارستانا میگن این نتورک، یعنی داخل شبکه. شما وقتی میخواین برین یه بیمارستانی یا یه دکتری رو ببینین حتما باید مطمئن بشین که این دکتر یا بیمارستان با شرکت بیمه شما قرارداد داره. اگر دکتری رو ببینید بیمارستانی که میرین با شرکت بیمه شما قرارداد نداشته باشه بهش میگن out of network، یعنی خارج از شبکه و در این صورت شرکت بیمه هزینه بیمارستان شما، هزینه پزشکی شما رو پرداخت نمیکنه. دوستان این بود از ویدیو امروز، امیدوارم که بتونه بهتون کمک کنه. لطفاً لایک و سابسکرایب و شیر فراموشتون نشه. اگر هم سوال دارین میتونین برام کامنت بذارین. مرسی که با من بودین، تا ویدیو بعدی.